سلام دوستان جان، من مینا هستم. امروز وقتی کامنت های زیبایتان را میخواندم با خودم فکر کردم بهترین جای دنیا کجاست. هرچه در ذهنم گشتم پاسخی پیدا نکردم. بعد فهمیدم بهترین جا روی نقشه نیست. بهترین جا همان جایی است که دل آدم آرام میگیرد. جایی که کسانی هستند که دل آدم برایشان میتپد. برای من آن بهترین جا کنار خانواده ام است، کنار شهریار، کنار عزیزانی که خدا به من سپرده. بابا بله. آرد تموم شده، من میرم گندم و بعدم به حاج محمود آسیاب کنه آرد کنه بیام. با امید خدا. کار نداری که؟ سلامتی. سلام حاج محمودم برسون. سلامت باشی بابا. خدا حافظ. خدا حافظ. امروز راهی آسیاب آبی می شوم تا گندم های من را آرد کنم. صدای آرام چرخیدن سنگ حس عجیبی دارد. انگار خدا از دل همین لحظات ساده با ما حرف می زند. خدا اومد. خدا حافظ شما. پدر سلام رسون گفت این گندم ها رو برامون آرد کن. باشه چشم. سالم باشی. چشم. انشالله 2 ساعت دیگه آماده میشه. 2 ساعت. آره. خدا خیرت بده. سلامت باشید. ماهو چرا دست میزنی به دماغ من؟ برو منم دست بزنم به دماغ تو.
آماده کنم. سالم باشی. برکت بده. خداحافظ حاجی. خداحافظ شما. خداحافظ سلام شما. باور برسون. سالم باشی. آدم باشی. سیا بیا. خداحافظ شما. سیا نماسیدم. سالم باشی. من نخوصه من اگه خوصه بدا آسو کجا بودین شما؟ مامان شهریار بله. اگه آردا اذیتت کنه برو اون بر بشی. من منم میخوام کمک کنم. باشه دستات اینجوری خیز کن اینجوری اینجوری مشتش بده خمیر. ماما ببین یک مار درست کرده. چوری بخوری. مامان دیگه بله. با من کار نداری؟ نه فداچ من یکم رفتم بازی کنم. برو.
کنار پدر بزرگ نان پختیم و بوی نان داغ در خانه پیچید. بویی که همیشه پر از برکت است. بسم الله الرحمن الرحیم. خدا قوت. دستت درد نکنه. جواب نونی شده. خدا خیرش بده. وقتی غروب شد و خانواده دور هم جمع شدیم یادم افتاد بهترین نقطه دنیا همینجاست. همین لحظه های کوچک و صمیمی. دوستان عزیز، برای این زندگی، این طبیعت و برای شما شکرگزارم. ممنونم که کنار منید و به مسیرم نور می دهید. امیدوارم هر جا هستید خدا دلتان را آرام، خانه‌تان را روشن و روزیتان را پربرکت کند.
بهترین جای دنیا جایی است که خدا قلب شما را در آن آرام می نشاند. بفرمایید. ممنون. از شما در نه. نوش جان. عجب چای خوش رنگی. عجب دست چای. در نکنه. زعفرون ریختم. خیلی قشنگ شده. خدا عمر با عزت بشه ده. سلامت باشی از دعای شما. پدرم میگو دو چیزی با دانه بسوزونه. یکی چاییه که دانه نسوزونه میگو چایی نی، یکی پیازه که با دانه بسوزونه. اگه دانه نسوزونه میگو پیاز نی. خدا بیامرزه. آقای خدا بیامرزه. چه میگو؟ بسم الله الرحمن الرحیم. خدایا این سفره را از اینی که هر رنگیتر بگردیم. الهی آمین. مریضا رو شفا بده. الهی آمین. گشنها رو سیر کن. الهی آمین. گرفتارا رو گرفتاری هاشون رو برطرف کن. الهی آمین. زندانی ها رو آزادشون کن. الهی آمین. اللهم صل علی محمد و آل محمد. چه کرده ای بابا؟ نوش جونت بابا. دستت درد نکنه به این مرغ بریونت. نوش جونت. به به. عجب غذاییه. نوش جونت مامان.